بعض انسان ها شاید باشن که میگن که این ملاها فناتیکن، پلچخل گپ میزنه که میگه پلو گپ زدن. اللهی بزرگ در قرآن خبر شده در دروازه تق تق شید. غلام بسیار تیز دوید رفت به در دروازه را. اللهی بزرگ قدرت گویایی داد پلها را که پلها گپ بزنن. گشتن گفتن بر پدریت نعلت. ما در استعفای پلش نگاه کرده و اگر همه یار و دوستای ما تامردن ما بخرن. شخصی بود میگه بسیار ثروتمند، یک کاخی بلندی دو آشیانه بینا کرده بود و شب روز در خونه او رقص سرود بود. غلام زنکا در اونجا رقص بازی میکردن. این در بالای کرسی شیشتگی و رفیقاش در اون فرش شیشتگی مشغول صرف غذا بودن. یعنی که شب روز به استراحت، به موزیکا، به عیش عشرت میگذران. و در دروازه یک غلام نصب کردگی بود که به اجازت من یگان از داخل خونه نشود. بود که در دروازه تق تق شید. غلام بسیار تیز دوید رفت به در دروازه را. دید که یک انسان با لباس های عادی ایستادگی گو که صاحب همین کاخ بگو پیش من بیاید. بعد دویده کرده به پیش مولاش اومد. گو ای مولای من، یک انسان گدا اومده است شما را به در دروازه را فریاد دارد. گفت تو را ایدر خونه نراندیش کی او که میخیدیم پیش او گدا میرم. در همین ماجرا بودن که دروازه را زد داخل شد. میگه حضرت داخل شد. با قریبیش اومد که ای قهر ای کرسی خیست. پیش ای اینه که حضرت عزرائیل بیایه. گشت به طرف دوستاش نظارت کرده. بعد گشت صفای پلش نگاه کرده. گو اگر همه یار و دوستای ما تامردن ما بخرن یا صندوق پلیم نتیار کردن نمیتونن. در همین تفکر بود که حضرت عزرائیل در ازت درمد که ای جاش به قهر غضب خیز. گو تو کی که در خونه من به اجازت میدرای؟ گو من همه تا مخلوقی هستم که در خونه پیغمبرها و پادشاهها و ظالمها و فقیرها و همه به اجازت میدرام. یگان قدرت نیروی نیست که دم راهی من بگیره. وقتی که این سخن گفت این الک پی بود که ملک الموت ای. گو آیا تو فرشته مرگ؟ گو آره برای قبض روحی تا آمدم. بعد بر یک لحن عاجزانه ترسیده و لرزیده بعد گشت به گردن کج. گو اینی غلاما، اینی رفیقا، اینی کنیزکا یگان چه قبض روح که؟ گو که نه من خاص برای قبض روحی تا آمدم. هرچند که زاره و ناله کرد نشید. بعد گو من فرصتم بدیده من پیش پروردگارم توبه کنم، تضرع کنم، نماز بخونم، التماس التجا بکنم. گو خداوند را 80 سال حیات داد. در 80 سال حیات هشت بسر نزد. هرچند که دیگه دلیل آور فایدهش نکرد. بعد گشت به سوی همون پلا و گو بر پدر شما نعلت که من فریفته شما شیدم وقتی نیافتم که خالق ما عبادت کنم. اللهی بزرگ قدرت گویایی داد پلها را که پلها گپ بزنن. گشتن گفتن بر پدریت نعلت. ما در اختیاری تو بودیم. تو میخواستی با خواه ما حج میکردی. تو میخواستی با خواه ما یک یتیم و بیوه و بیچاره را شکمش سیر میکردی. تو میخواستی در راههای خدا ما را خیر میکردی. نه که فقط از پشت ما تو از بدنهای زنهای نازک اندام لذت برداشتی. شب روز زینا کردی. رقص و موزیکا و سرود تماشا کردی. وقتی که تو در دربار پادشاه داخل میشدی به خاطر ما بود که بای بابا اومد گفت دبری بالا احترام میکردن میگذروندنت. امروز بر پدری ما نعلن نه بر پدریت نعلن. ولی امروز بعض انسان ها شاید باشن که میگن که این ملاها فناتیکن، پلچخل گپ میزنه که میگه پلو گپ زدن. اللهی بزرگ در قرآن خبر شده است الیوم نختم علی افواههم و تکلمنا ایدیهم و تشهد ارجلهم بما كانوا یکسبون. کیره در دنیا دیده که دستش گپ بزنه؟ کیره در دنیا دیده پا شهادت بتیه؟ یگان کس ندیده. نه که الله بزرگ خبر داده است که روز قیامت انمی دستکای خطو و پاهکای خطو علیه خطو شهادت میتیه. انا همون پلها را خداوند همون تا قدرت گویایی داد که گشتن او را لعنتش کردن، نفرتش کردن. برای چی؟ برای بفهمه حیاته که این مال دنیا، ثروت دنیا، فرزند دنیا یک زیب زینت هم برای شما. اینها عیدش رو هیچی نمیآید. اکای نوردین 7 بچه داشت، کدومش تونیست مرگ خرید؟ یگان تاش نتونیست. همین قید دارو و دوا آوردن، دختر ملا آوردن، همین قید دوا کردن.
جلوی مرگ گرفته نتونستن. مراد ای که مردم وقتی که ما از دروازه قبرستان وارد میشیم این خاککای توپکی میبینیم باید از اینها عبرت بگیریم که اینها برادرای ما بودن. در دنیا اینها خونه و در زن و فرزند داشتن، همه اونها را گذاشتن پا بر جا و دستی خالی به اینجا اومدن که حضرت شیخ سعدی میگه چرا غم میخوری از بحر مردن مگر آنان که غم خوردن نمردن. بیرو بر کنج قبرستان نظر کن ببین که مردگان با خود چی بردن. اکی نورالدین ماشینی پیشی ریا نداشت، کوی ماشینش قطیش نآوردش، یگان لباس یگان مال قطیش نموندن در درون قبر. فقط عمل میاری، عمل شب خسته طاعت و عبادت بندگی کرده انا همون در قبر تو امروز مونیسی تو میشود. با دستی خود خیر سخاوت کرده اون دستی تو را میگیره. این مال زن و فرزند اینها در تو امانتن. قسم به خدا اگر اونها را خوب تونسته باشی تربیه کرده باشی، مال را خدا داده است در جاش مصرف کرده باشی خوشا به حالت. لیکن اگر همون مالم ناجا مصرف کرده باشی در پیشگاه الله جواب میدی. حضرت مولوی میگه شب خیز که عاشقان به شب راز کنند، گردی در بام دوست پرواز کنند، هر جا که در بود به شب در بندند، ایلا در دوست را که شب باز کنند. این شبهای دراز خداوند در اختیار ما و شما داده است. این شبها را به قرطبازی روز کرده ایستیم، به تلویزیون تماشا روز کرده ایستیم، به سخنهای لهو و لعب بیهوده روز کرده ایستیم. خدا را در که از نماز نخونده ایستیم. کسی که میگه شو بیستری نرمه و بری خانمش ترک میکنه به خاطر الله بزرگ طهارت میگیره و در که از نماز میخونه پیش الله بزرگ چی حاجتی بخواه الله بزرگ چیکارش میکنه حاجت او را روا میکنه. انا اون نماز شب ان اینجا در کار میشود. قصه را دراز نکنیم گرمه الان که اکی نورالدین جان در اینجا گذاشتیم ما بعد از رفتن ما دو ملائکه هست که برای پرسیدن این میآیند. میپرسن این را 70 80 سال حیاته در دنیا سپری کردی نماز میخوندی نمیخوندی؟ خوشا به حال کسی که عمرش به طاعت عبادت خلاص کرده باشه اینجا انشاءالله رستگار میشود. اگر طاعت عبادت نکرده باشی وای بر حالت که انا همینجا سختی های قیامت سر میشوند. اولین امتحان انا همینجا های همینجا اگر امتحان سپاریدی اخیرت سفیده، نتونستی سپاریده اخیرت سیاهی. وای اخیرت. به همین خاطر دعا میکنیم پروردگار مشکلات اکی نورالدین جان آسان بگردون، این فرزندا و بستگانش صبر جمیل بتیه. اکی نورالدین در قید حیات بود با دست خودش خیر صدقه زیاد کردگی. در مسجد ما الان که نماز خونده یک گلم یخد پرتافتگی ای دستی بچهای همی ای در مسجد چندین بار خیر صدقه پناهی ای بچه‌هاش برده در دستی من داده است. ای بچه‌هاش پنهانی که ای من همین خمیر است دوملا بعد ای مردن من مینن نمینن من کار ندارم. در همین حال حیاتش دستارخونه آراسته میکرد، همه قاری بچه‌ها را فیراد میکرد میخوردن و خودش تماشا میکرد. انا همیا فضیلت‌های خوب اکی نورالدینن. انشاءالله که امیده که اینها دستگیر آخرت میشوند. بازم دعا میکنیم پروردگار پیشگاهش روشن کنه و این بستگانش صبر جمیل بده. این شخصایی که از قفای جنازه آمدن خداوند همون دو قراتین که وعده کرده است نصیب اینها کنه. وقتی که ما اینجا آمدیم این مرده های پای در پای دیدیم از اینها عبرت بگیریم، اصلاح شیم و برای آخرت بکنیم رستگار شیم. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب